مجاهدان رزم‌آور، خواهران و برادران عزیزم، تجمع امروز ما برای تجلیل از رزم جانانه قیام آفرینان، زنان و جوانان شورشگر و بزرگداشت شهیدان سرفراز قیام سراسری مردم ایران است. در آغاز گرامی می‌داریم یاد شهیدان قهرمان حماسه 5 مهر 1360 رو که تا همیشه جاودان و ماندگار است. و درود می‌فرستیم به شهرهای شورشی در قیام سراسری مردم ایران، از شمال تا جنوب، از شرق تا غرب، از آذربایجان کردستان تا جزیره قشم، از بهبهان تا زاهدان و از مشهد و بجنورد تا اردبیل و تبریز و چابهار و تهران بزرگ. و درود به آمل جنگاور و سرفراز که قوای سرکوب رو در وحشت فرو برده، ساختمان فرمانداری و کلانتری را طعمه آتش خشم خودشون کردند و بسا نیروهای ضد شورش رو به عقب نشینی وادار کردند. اگرچه که با نثار 18 شهید قیمت کلانی برای استمرار این قیام تا به حال پرداختند. قیام سراسری مردم ایران تا همین امروز با بیش از 12,000 دستگیری و خون صدها شهید پیش رفته. شهیدانی که باز از خونهایشان در سراسر ایران لاله دمیده. چون آتش و خون سرخ برآمد خورشید، شرمنده شد از خون جوانان رشید. چون لاله فرو شکست و پژمرد که دید، از هر قطره 1000 خورشید دمید. و اجازه بدین که در اینجا سخنی با شما نسل شورشگر که برای برچیدن بساط ولایت فقیه به خیابونها آمده اید داشته باشم. شما دختران قهرمانی که در میدان نبرد قیامها را فرماندهی می کنید و شما کانونهای شورشی و رزم‌آوران انقلاب دموکراتیک مردم ایران، شما که دشمن را در خط مقدم رویارویی با مردم ایران در تمام استانها به لرزه انداخته اید. شما در قیام پرتوانتون گام بلند و پیروزمندی برای سرنگونی قطعی این رژیم برداشته اید و مردم ایران در این قیام همراه و همگام شما هستند. شما جوانان شورشگر و رزمنده، شما که صحنه تدافع در مقابل نیروهای سرکوب رو به تهاجم و تعرض به این مزدوران وحشی تبدیل کردین. شما که روزهای متمادیه که نه خواب دارید و نه آسایش و نه حتی خوراک مکفی، اما خسته نشده اید بلکه جنگاورتر شدین و دشمن رو خسته کرده اید. درود و هزاران تبریک به شما جوانان شورشگر و کانونهای شورشی که نوشتید و اعلام کردید که میخوایم با تمام توش و توان
و نثار جونتون قدم به میدان بذارید. به خاطر همین جسارت و فداکاری شماست که گله‌های وحوش پاسدار و انتظامی از دیدن شما وحشت می‌کنند و پا به فرار می‌گذارند. ولی فقیه ارتجاع با روی کار آوردن قاتل مجاهدین و شدت دادن به اختناق حاکم میخواست که راه قیام ها رو ببنده. اما شما با قیامی بزرگتر از قیام های پیشین راه رو بر اون بسته این. راستی که آخوندها در محاصره قیام ها درمانده و بیراه حل شدند، در حالی که شما بیش از همیشه پرتوانتر و پرقدرتتر هستید. از همیشه مهاجمتر شده اید و از همیشه متحدتر. امروز همچنین روی صحبتم با شما زنان و دختران رزماور عزیزمه، پیشاهنگان گردانهای انقلاب و قیام. شما که در صفوف دلیران کانونهای شورشی با تحمل رنجهای بسیار و فعالیتهای فداکارانه آتش قیام رو این چنین فروزان نگه داشتین. دلاوری های شما تحصیل همه رو برانگیخته در سراسر ایران و در سراسر جهان. همه میبینن در بسیاری صحنه ها چهره های خودتون رو پوشوندین، با چالاکی به هر طرف میدوین و نیروهای رزمنده رو به پیشروی و تهاجم ترغیب میکنین. شما ترس رو از میدان نبرد برچیده این و با سلاح تهاجم به پیش میتازین. شما نشون دادید که قدرت انتخابتون و عزمتون برای آزادی 1000 بار از سرکوب و کشتار آخوندها قوی تره. صدای شما فراخوان سرنگونی قطعی این رژیم در میدانهای قیامه. جهان صدای شما رو شنید و شما رو دید که آغازگر و آتش زنی قیام و نبرد هستید. شما دختران شورش و انقلاب که با جسه های کوچیکتون، با قولهای بیشاخ و دم پاسداران و مزدوران سرکوب و کشدار و تکتیر اندازهای اونها چنگ در چنگ در افتاده اید و اونها رو به عقب میرانید. شمایی که مغلوب سرکوب و ارعاب دشمن، مرعوب نداشتن امکانات برای دفاع متقابل و مرعوب هجوم نیروهای وحشی رژیم نشده اید و با دستهای خالی چنان بر دشمن تاختید که هنوزه وحشت در دلهای اونهاست. صحنه ها همه جا بسیار بسیار گویاست. اما نه، دستهای شما خالی نیست. تجربه 4 دهه، بیش از 4 دهه نبرد خونبار و شگفت مبارزان و مجاهدان این مرز و بوم با شماست. پشتوانه رزم شما اندیشه آزاد و قلب پر ایمان دختران میلیشیا و زنان مجاهد مبارزیه که بهای آزادی رو با فدای تمام هستی خودشون تا به حال پرداختند. شما شکوفه بیش از 4 دهه مبارزه و شورش
و عصیان زن ایرانی برای آزادی و برابری هستید. نبردهای امروز شما امتداد فداکاری 10,000 هزار زن مجاهد و مبارزیه که توسط همین رژیم شکنجه و یا اعدام شده‌اند. بله، اونها بزرافشان نسل شما بودند و 1000 زن پیشتاز که امروز شورای مرکزی مجاهدین رو تشکیل داده اند و در پیش بردن یک جنبش انقلابی مسئولیت تمام عیار پذیرفته اند، پشتوانه بسیار محکم و چراغ راهنما و همچنین ستونهای استوار در نبرد شما برای آزادی هستند. سالها پیش از این خطاب به رژیم ولایت فقیه گفتم شما آخوندها هرچه از تحقیر، ستم، سرکوب و شکنجه و کشتار در چنته داشتید علیه زن ایرانی به کار گرفتید، اما مطمئن باشید که ضربه مهلک را از همان جایی خواهید خورد که اصلاً به حسابش نمی آورید. آری، حرف ما همیشه این بود و هست که این زنان هستند که نیروی تغییر هستند و سرانجام این زن ایرانی است که رژیم ولایت فقیه را شکست می دهد. شما زنان قیام آفرین با خونهای پاکتون بر این حقیقت گواهی میدین. از مهسا امینی دختر مظلوم کرد که این چنین اون رو به قتل رساندند تا شهیدان قیام، مینو مجدی، غزاله چلاوی، حنانه کیا که در همین روزها سر بر آستان آزادی گذاشتند و بسیاری از اونها که هنوز نام اونها رو در دست نداریم. بله، همه اینها گواهان اراده شکست ناپذیر دختران و زنان ایران همراه با جوانان شورشگر برای به زیر کشیدن این استبداد زن ستیز هستند. و حالا چنان که مسعود گفته است، به خامنه‌ای خلیفه پابگور ارتجاع که 2 سال نان قتل عام کرونا را خورد باید گفت خدا همان خدای 57 و در هم کوبنده رژیم شاه است که اکنون دستش از آستین خلق قهرمان و جوانان شورشگر و آزادی ستان بیرون آمده تا کار شیخ و رژیم ولایت فقیه را یکسره کند. انقلاب دموکراتیک نوین در ایران پیروز می شود. شما برای نبرد و پیروزی هیچ چیزی کم ندارید. شما تجربه و پشتوانه بیش از 4 دهه مقاومت و مبارزه پیشتازان نبرد در برابر 2 دیکتاتوری رو با خودتون دارین. پشتوانه خونه 120,000 تن از بهترین فرزندان میهن و 30,000 سربدار قتل عام شده در سال 67 رو با خودتون دارین. شما امید و ایمان مردان مجاهد شوریده بر دنیای جنسیت و فردیت فروبرنده
و منافع فردی رو با خودتون دارین که همه چیز خودشون رو برای آزادی خلقشون فدا کردند. از تمام اقشار و صنوف در سراسر ایران، معلمان، فرهنگیان، اساتید دانشگاه‌ها، کارگران، کشاورزان، بازاریان، نفتگران، دانشجویان، دانش آموزان، پرستاران، پزشکان و همه میخواهم که با اعتصاب‌های سراسری به استمرار قیام یاری برسانند. قیامی که در صدها شهر ایران گسترش پیدا کرده، با سرکوب وحشیانه و با قطع اینترنت مهار کردنی نیست. شرایط هرگز به عقب باز نخواهد گشت. رژیم ضربات جدی تا به حال دریافت کرده و مزدورانش خسته و فرسوده و بریده و لرزانند. و به شما زنان و مردان و تمام مردم ایران میخوام بگم که باور داشته باشین که از دست شما هزاران کار ساخته است. هر قدمی و هر کمکی از جانب شما، حتی اگر کوچیک باشه، نیروی بزرگی فراهم میکنه که آخوندها در برابر اون دوام نمیارن. به استمرار قیام ها همه شما یاری برسونین. در خونه هاتون رو به روی جوانهای شورشی باز نگه دارین و برای آزادی جوانهایی که در این قیام به اسارت رژیم در اومدن به اعتراض برخیزین. امید و استمرار نبرد رمز پیروزی است. میتوان و باید این رژیم را با تمام اهرم‌های سرکوب و با تمام باندها و دستجات اون سرنگون کرد و میتوان و باید آزادی، دموکراسی و برابری را در ایران زمین شکوفا کرد. سلام بر آزادی، سلام بر شهیدان، زنده باد انقلاب دموکراتیک مردم ایران.